سلام، رضا هستم و توی این ویدیو میخوام بهتون نشون بدم که چطور میشه با کمک هوش مصنوعی رندر فیلم و عکس فوق‌العاده گرفت. از یک مدل خیلی ساده توی اسکچاپ تا این نتیجه شگفت‌انگیز با ریرندر AI. توی این آموزش قدم به قدم طرح رو میسازیم، خروجی میگیریم و در نهایت رندر نهایی رو با هم میبینیم. اگه علاقه‌مند به طراحی و ابزارهای هوش مصنوعی هستی، این ویدیو رو تا آخر ببین. راستی آدرس سایت و کانال یوتیوب ریرندر AI رو توی کپشن واسهتون گذاشتم. مطمئن باشین این هوش مصنوعی میتونه خیلی توی طراحیاتون بهتون کمک کنه. بریم سراغ پروژه. طرح ما یک کافه جمع و جور پاریسیه توی یک کوچه با سنگفرش، میزای بیرونی، آورین پیاده و حتی یه نمای دور از برج ایفل. اول از همه از خیابون جلوی کافه شروع میکنیم. یه خیابون 6 متر در 20 متر رو اینجا میکشیم. واسه ایجاد کافه از یه حجم ساده شروع میکنیم. دیوارای اصلی کافه رو میکشم، در ورودی از پنجره‌های بزرگ جلویی رو هم در میارم. مثلا یک کافه به طول 6 و عرض 4 متر و ارتفاع 6 متر. کنار این کافه میتونیم چند تا حجم ساده هم داشته باشیم به عنوان ساختمان‌های جانبی که میتونن به عنوان آپارتمان‌های مسکونی فرض بشن، هم به عنوان مغازه‌های تجاری. این ساختمان‌ها رو توی اندازه‌ها و ارتفاع‌های مختلف رسم می‌کنیم. حالا وقتشه در ورودی از پنجره‌های جلویی رو در بیاریم. خیلی دنبال جزئیات نیستیم، فقط داریم چیدمان کلی و مقیاس‌ها رو تنظیم می‌کنیم. فقط کافیه جای درها و پنجره‌ها رو مشخص کنیم بدون هیچ متریال یا جزئیات دیگه‌ای. هدفمون اینه که با کمترین جزئیات یه طرح نهایی با کیفیت رو داشته باشیم. حالا چند تا مکعب هم به عنوان میز و صندلی‌های کافه توی فضای پیاده رو میچینیم. سقف ساختمونا رو هم با حالت شیربونی رسم می‌کنیم که وایب و اتمسفر نزدیکتری به فضای خیابونا و ساختمونای پاریسی داشته باشه. میتونیم چند تا نیمکت هم بذاریم حاشیه پیاده رو از همین مکعبی که داریم استفاده می‌کنیم. حالا میتونیم از قسمت 3D Warehouse چند تا فیگور آدم هم به صورت نشسته و ایستاده برای فضا به طرحمون اضافه کنیم. نحوه استفاده از 3D Warehouse رو توی یک ویدئوی جداگانه توی کانالم میتونین ببینین. لینکش رو میذارم این بالا تا از این ابزار کاربردی بتونین استفاده کنین. و به همین صورت میتونیم چند تا درخت هم توی اندازه‌های مختلف با حاشیه پیاده رومون اضافه کنیم. خب کارمون توی اسکچاپ تمامه. فقط کافی از نماها و زاویه‌های مختلفی که دوست دارین عکس بگیرین. میتونین چندین نمای مختلفی که دوست دارین رو داشته باشین. من اینجا فقط یه دونه نما رو عکس میگیرم تا با این یه دونه عکس بریم سراغ کار با ریرندر AI. ریرندر AI نیازی به فایل سه‌بعدی نداره، فقط کافیه عکس رو توش آپلود کنیم. خب من این نما رو سیو میکنم.
میریم سراغ rerenderai.com. این صفحه اصلی این هوش مصنوعی هست. اول از همه باید توی این هوش مصنوعی یه اکانت درست کنیم. پنل های مختلفی توی این هوش مصنوعی هست برای رندر گرفتن، تبدیل پلان دو بعدی پلان رنگی، ادیت عکس و رندر، ایجاد ویدیو و انیمیشن فقط با استفاده از یه عکس. خب توی صفحه اصلی میبینیم که یه سری ویدیوهای آموزشی وجود داره که شما رو لینک میکنه به صفحه یوتیوب ریرندر ای آی. همچنین یه سری نمونه کار از پیش آماده هم وجود داره. ما با این قسمت کار داریم. از اینجا گزینه کرییت رو میزنیم. عکس یا عکسایی که از نمای طرح اسکچ‌هامون گرفتیم رو اینجا آپلود میکنیم. عکس میاد اینجا، کلیک میکنیم روی رندر. از اینجا از قسمت رندر خارجی یا فست رندر میریم توی تنظیمات رندر. تنظیمات مختلف مثل بافت شهری، فصل، روشنایی روز، آسمان، منظر شهری و حتی متریال رو مشخص میکنیم. و توی این قسمت میتونیم پرامپتی که میخوایم طرح نهایی ما داشته باشه رو بنویسیم. پرامپتی که من واسه این رندر نوشتم رو میتونین از توی کپشن کپی کنید و جنریت رو میزنم. میبینیم شروع میکنه به ایجاد 4 تا رندر از عکسی که آپلود کردیم. خب این 4 تا رندر رو میبینیم که با چه کیفیتی و توی کمترین زمان ایجاد شدن. رندرهای مختلفی که بر اساس تنظیمات و پرامپتی که واسش نوشتیم ایجاد شدن. خب از بین اینا همونطوری که گفتم دوست دارم یه نمایی از برج ایفل رو داشته باشم. این رندر بهترین و نزدیکترین نما به اون چیزیه که من دوست دارم واقعا. اگه روی عکس کلیک کنیم میتونیم حتی پروسه پرامپت نویسی رو ادامه بدیم تا اون رندری که انتخاب کردیم قدم به قدم بره جلو و بشه دقیقاً همون ایده‌ای که توی ذهن ما هست. ولی من اینجا همین رندر رو واقعا دوست دارم و از این قسمت دانلودش میکنم. خب حالا میخوایم از این عکسی که داریم یه ویدیو در حد 5 یا 10 ثانیه بسازیم. قبل این کار خیلی خلاصه پنل‌های کاربری که وجود داره رو یه مرور میکنیم. این بخش مربوط به همون رندر گرفتن از یک عکس ساده است که الان انجامش دادیم. توی قسمت اینهانس میتونین عکس طرحمون رو که متریال داره آپلود کنیم و با متریال بهتری داشته باشیم. از قسمت AI لایتینگ میتونیم نورپردازی رو ایجاد کنیم مثل همین مثالی که وجود داره و توی رزولوشن بوست هم میشه کیفیت و رزولوشن رندر رو تغییر داد. توی قسمت کالرینگ 2 بخش 2 بعدی و 3 بعدی هست. توی قسمت 2 بعدی پلان طبقات رو داریم، نقشه الیویشن و سایت پلان. میشه نقشه طبقات رو رنگی کرد، نقشه الیویشن با کیفیت تری رو ایجاد کرد و همینطور سایت پلان رو بهبود بخشید. میبینیم که انواع مختلفی رو هم بهمون پیشنهاد میده اینجا. توی قسمت 3 بعدی میتونیم طرح اسکچی که داریم و بدون هیچ متریال و رنگی هست رو آپلود کنیم و یه رندر نهایی با کیفیت بگیریم. پنل بعدی مربوط به استیجینگ هست که میتونیم یه عکس از فضای خالی واردش کنیم و طبق تنظیماتی که انجام میدیم مثل نوع دکوراسیون یا نوع اتاق و فضا میتونیم توی حالتهای مختلف چیدمان فضا رو ببینیم. میبینیم که چیدمان فضا رو به این شکل واسمون انجام میده. پنل بعدی مودبورده که کمکمون میکنه واسه طراحیامون مودبوردهای مختلفی رو درست کنیم و پنل آخر که ویدیو هست که 2 قسمت داره. این قسمت فریم اول و آخر رو باید آپلود کنیم، ولی اینجا رندری که ریرندر ای آی بهمون داد رو اینجا آپلود میکنیم. اینجا هم میشه نوع حرکت دوربین رو از بین گزینه‌هایی که بهمون میده انتخاب کنیم، هم میشه نوع حرکت رو به صورت یک پرامپت واسش نوشت. من از بین گزینه‌هایی که دارم یه حرکت رو انتخاب میکنم. میبینیم گزینه‌های مختلفی داره، زوم این، زوم اوت یا خیلی حرکت‌های دیگه که واقعا جذابن. من زوم این رو انتخاب میکنم. از اینجا مشخص میکنیم که حرکت دوربین سریع باشه یا آروم. من میذارمش روی آروم. تایم ویدیو رو مشخص میکنیم و جنریت رو میزنیم.
و میبینیم که چقدر سریع در کمترین زمان ممکن و کیفیت عالی یه ویدیو از طریقی که توی اسکچاپ با کمترین جزئیات کشیدیم اینجا میتونیم به صورت ویدیو داشته باشیم. این فقط آپشن های رندر عکس و ویدیو با این هوش مصنوعی ری رندر ای آی هست. این هوش مصنوعی خیلی از قابلیت های دیگه ای رو داره که میتونه توی پروژه های معماری و شهرسازی به کارمون کیفیت و سرعت زیادی بده.